چطور من و شما خودمون اگه فرزندمون صبح از خواب بیدار بشه به من و شما سلام نکنه دلگیر میشیم؟ یه ادب نداره. امام زمان مگر پدر نیست؟ مگر امام رضا نفرمود الامام الوالد الشفیق؟ امام پدر مهربانه. مگر امام حی و زنده و حاضر و ناظر ما نیست؟ چطور ممکنه من روزم رو شروع کنم بدون سلام به امام زمان علیه السلام؟ این خلاف ادبه. صبح به صبح به محضر حضرتش بعد نماز سلام کنم السلام علیک یا بقیت الله، السلام علیک یا صاحب الزمان. بعد یکی دو جمله صحبت کنم با حضرت، دو جمله روان فارسی، مولای من یا ابن الحسن، آقای من، یا صاحب الزمان، مولای انس و جان. آقا منم از شیعیان شما هستم، از محبین شما هستم. آقا شما خوبی، دست من رو هم بگیرید وارد جرگه خوبان کنید، برای شما کاری نداره.